از جمله کارهای عمر دوستان عزیز در حال نماز این بود. اینو ملاحظه بفرمایید، این کتاب المصنف، کتاب المصنف، مصنف ابن ابی شیبه، جزء ثانی، طبع دارالفکر، در سال 1429 در دارالفکر بیروت لبنان چاپ شده. در این کتاب صفحه 261 اگر مراجعه بکنیم، صفحه 261، الرجل یأخذ القملة فی الصلاة، باب کشتن چی؟ شپش در حال نماز، شکار شپش در حال نماز. روایت دوم، حدثنا اسماعیل ابن عیاش عن ابی بکر ابن ابی مریم عن عبدالرحمن ابن الاسود. عبدالرحمن الاسود روایت کرده کان عمر بن الخطاب یقتل القملة فی الصلاة حتی یظهر دمها علی یده. عمر بن الخطاب در حال نماز وقتی میستاد که نماز بخواند شروع میکرد به شپش کشتن. شپش کشتن، شپش ها را پیدا میکرد، از مویش، از ریشش، از زیر بغلش، از کجایش. بعد اینا را میکشت. این نماز عمر اینقدر میکشت که این دستش خونی میشد. این دستش اینقدر، حالا کف دست خود میکشته، پشت دست خود میکشته، نمیدونم، یا اینطوری میکشته، هر طوری که میکشته این دستش خونی میشده. اینقدر این کثیف بوده، چون بله شپش یک حشره کوچیکیه، پیدا کردن او کار آسان نیست، مگر اینکه زیاد باشه در بدن آدم که بدون نگاه کردن خودش مثلا اینجا بگیره، اینجا بگیره، خودش بگیره. خب این خیلی آدم باید کثیف باشه، خیلی شپشی باشه که خودش به راحتی پیدا بکنه و اینقدر بکشه که دستش خونی بشه و هر وقت و این روایت هم دیدید صیغه ماضی استمراری هست، نه یک بار این کار را کرده. کان عمر وقتی که بر نماز میستاد کارش این بود. این ماضی استمراری، این سنتش بوده، سیرتش بوده در حال نماز. خب این چقدر شپشی بوده ملعون. حالا شپش بکش و شپش بزن، شپش بکش، شپش بزن در حال نماز.